بچه‌ها سلام، به کانال من خوش اومدید. آقا امروز می‌خواستیم باهاتون در مورد پناهندگی و شرایط پناهندگی و کلاً همه چیزای 0 تا 100 صحبت بکنیم. پس این ویدیو رو حتما تا آخر ببینید و اونو برای دوستاتون، کسایی که میخوان مهاجرت به برزیل بکنن یا کلاً مهاجرت کنن بفرستین، چون میتونه خیلی به دردشون بخوره. مرسی. بچه‌ها وقتی شما وارد برزیل میشین با ویزای توریستی، باید قبل اینکه تاریخ ویزاتون تموم بشه برای پناهندگی اقدام بکنید و پیشنهاد من به شما اینه که برای این کار حتما وکیل بگیرید. چون شما وقتی تازه وارد شدین هنوز زبان بلد نیستین، شرایط کار نمیدونین، شرایط پروسه به چه صورته. واسه همین وکیل میتونه کارهای شما رو خیلی سریع انجام بده و این یه پروسه یه مقدار زمانبریه که تو شما نیاز دارید که یه کانکشنی یا یه کسی وجود داشته باشه که بدون راه و روش کار چجوریه و اونو سریعتر برای شما انجام بده. بچه‌ها وکیل مدارک مورد نیاز رو از شما میگیره و به شما یه فرمی میده که شما باید مشخصاتتون رو داخل اون فرم بنویسین و دلایلی که نمیخواین برگردین به کشورتون و میخواین پناهنده بشین و داخل اون بنویسین. سعی کنید حتما دلایلی بنویسید که منطقی باشه و خیلی توش دروغ هم نگید. بعدش باید مدارک و پاسپورتتون و مدارکی که وکیل از شما میخواد و اسکن بکنید و به وکیلتون بدین. وکیل اون فرمو از شما میگیره و به پلیس فدرال میده و اونا هم بهتون یه وقتی میدن برای روزی که بخواین برین اونجا و حالا مصاحبه باهاتون بکنن و بقیه کاراتون انجام بشه. بچه‌ها توی هر شهری از برزیل یه پلیس فدرال مخصوص به اون شهر وجود داره و چون مراجعه کننده و کسایی که برای پناهندگی میان اونجا تعدادشون زیاده، اینا سرشون خیلی شلوغه. واسه همین این که میگم وکیل بگیرید برای اینه که وکیلای یه کانکشنایی دارن با اونا و چون زیاد رفت و آمد میکنن و کارشون زیاد با اونا گیره، واسه همین یه راه و روشایی بلدن که میتونن کار شما رو خیلی به سرعت بدن و کارتون زودتر و راحت‌تر انجام بشه. بچه‌ها هزینه وکیلم تقریبا $300 میشه. البته هر شهری یا هر وکیلی قیمتش امکان داره فرق بکنه با بقیه، ولی هزینه حدودیش تقریبا همینقدر میشه. بچه‌ها روز مصاحبه شما با وکیلتون قرار میذارین، میرین پلیس فدرال، اونجا صبر میکنین تا نوبتتون بشه و حرفایی هم که توی اون فرم نوشتین یه مروری بکنید، چون امکان داره اونجا با توی مصاحبه کوچیکی بکنن. واسه همین حرفاتون رو حواستون باشه که چی گفتین که اونجا توپق نزنین یا مثلا هول نشین اگه ازتون سوال پرسیدن. یه 3-4 ساعتی تقریبا شما باید اونجا زمان بذارید و یه سری کاغذبازی و صبر کردن که نوبتتون بشه و این داستانا داره. مشخصاتتون رو میگیرن، مدارکتون رو میگیرن، بعد میگن دوباره برید نوبت بگیرید، بشینید تا کارتون انجام بشه، مدارکتون رو دوباره بعدش بهتون میدن. یه 3-4 ساعتی اونجا خلاصه نشستن و صبر کردن و این داستانا رو داره. و بچه‌ها امکان داره اصلا باهاتون مصاحبه هم نخوان بکنن کلا، یعنی شما فقط اونجا میرین مدارکتون رو تحویل میدین یا وکیل خودش مثلا صحبتایی که باید بکنه رو با اونا انجام میده و یا اصلا شاید هم اصلا صحبتی نخواد بشه و صبر میکنین مدارکتون رو بگیرن و توی پرونده ثبت بکنن و مدارک رو بهتون میدن دوباره و بهتون میگن که شما فعلا نباید برگردین کشورتون، ولی مسافرت‌های داخلی، مسافرت‌های خارجی، حالا هر جا که بتونید ویزا بگیرین میتونید برید و بیاین و هیچ مشکلی هم نداره. کاراتون که تموم شد توی پلیس فدرال، مدارکتون و پاسپورتتون و هر چیزی که اونجا ارائه دادین رو بهتون میدن و بهتون یه کاغذ موقت میدن که عکس و مشخصاتتون روشه و داخلش نوشته که ایشون برای پناهندگی اقدام کرده و توی پروسه انجام شدن کارهای پناهندگیشه و با اون مدرک شما میتونید برید بانک‌های دولتی حساب باز بکنید و اگه مثلا پلیسی چیزی یه موقع جا بهتون گیر بده میتونید اون کاغذ رو بهش نشون بدین و مشکلی دیگه براتون پیش نمیاد. و بچه‌ها بعد از این پروسه شما دیگه باید صبر بکنید تا کارت اقامت اصلیتون بیاد و این امکان داره که 3 ماه تا 5 ماه تا حتی 1 سال هم طول بکشه، بستگی به این داره که سرشون چقدر شلوغ باشه یا کدوم شهر شما اقدام کردید برای گرفتن پناهندگی پلیس فدرالشون. توی این مدتی که بخواد کارت شما بیاد، پلیس فدرال یه سری مأمور میفرسته اون محل سکونتی که شما آدرسشو دادین. 1-2 بار امکان داره بیان و دفعه اول میان اونجا از همسایه ها حالا پرسجویی میکنن ببینن شما واقعا اونجا سکونت دارین، اون آدرسی که دادین آیا واقعیه یا نه. و راجع به شما میپرسن که این چه جور آدمیه، شما میبینیدش اینجا رفت و آمد داره یا نه. و دفعه دوم که بیان امکان داره بیان دم درتون یا با کسایی که داخل خونتون هستن یه صحبتی بکنن یا بیان داخل اتاقتون رو ببینن که ببینن شما وسایلتون اونجا هست، واقعا اونجا دارین زندگی میکنید، سکونت دارید یا همینجوری آدرس الکی دادین بهشون.
بچه خوبی پناهنده شدن تو این کشور اینه که به شما اجازه میدن که مسافرت برین، حالا داخلی خارجی هر جا که بتونید ویزا بگیرید و هیچ مشکلی نداره و مثل کشورهای دیگه نیست که بگن شما تا موقعی که کارت اقامتتون بیاد باید تو این کشور بمونید و نباید از اینجا تکون بخورید، ولی فقط بهتون میگن که شما کشور خودتون فعلا نمیتونید برگردید. و بچه‌ها داستانای کمپ رفتن و این داستانا رو هم نداره که بخواد پلیس بهتون گیر بده یا زیر نظر باشین یا بخوان بهتون گیر بدن و بگن باید اینجا باشین، این کارا رو بکنید، این کارا رو نباید بکنید. این داستانا رو نداره. شما آزادین که زندگیتون رو بکنید و هر کاری که میخواین انجام بدین. فقط باید صبر بکنید تا اون تاریخ بشه و کارت اصلیتون بیاد که بعد از اون دیگه خیلی کاراتون راحت میشه و پروسه‌تون خیلی سرعتش بیشتر میشه و دیگه هر کاری که بخواید میتونید راحت انجام بدید. بچه‌ها وقتی که کارت اقامتتون بیاد شما میتونید راحت‌تر ویزا بگیرید و به همه کشورها سفر کنید و توی این پروسه یه پاسپورت زرد موقتی شما میتونید بگیرید که پاسپورت برزیلیه ولی پاسپورت موقته که با اون پروسه ویزا گرفتن شما میتونه خیلی راحت تر باشه، چون به عنوان یه آدم برزیلی اون موقع دارید این کار رو انجام میدید و توش تایید شده که شما اقامتتون اوکی شده و با اون میتونید خیلی راحت تر ویزا بگیرید برای کشورهای مثل کانادا حالا یا جاهای دیگه. و بچه‌ها شما اگه خوش شانس باشین توی 3 سال میتونید این پاسپورت رو بگیرید. اگرم بد شانس باشید توی 4-5 سال این پروسه کامل انجام میشه و میتونید پاسپورت رو بگیرید و ارزش پاسپورت برزیل هم که میدونید خیلی بالاست و باهاش میتونید به 200 خورده کشور سفر کنید. آمریکا و کانادا فقط باید ویزا بگیرید و فکر میکنم که استرالیا و با اون پاسپورت خب به شما خیلی راحت تر ویزا میدن و اروپا و کشورهای دیگه جهان هم میتونید راحت بدون ویزا باهاش سفر بکنید و ارزش خیلی بالایی داره پاسپورت این کشور. و بچه‌ها برای اینکه در نهایت اون پاسپورت رو بهتون بدن شما باید زبان پرتغالی رو تا یه حدی بلد باشید و بتونید صحبت بکنید، چون آخرش مصاحبه‌ای باهاتون میکنن که ببینن شما زبانتون در چه حدی و برای اینکه پاسپورت نهایی رو بهتون بدن شما باید این پروسه رو هم طی بکنید. حواستون باشه که زبان رو حتما بخونید و چون خیلی چیز مهمیه اینجا در مورد همه چیز دیگه. و بچه‌ها یکی دیگه از چیزایی هم که نمیدونن همه و اطلاعات راجبش خیلی کمه در مورد کشور برزیل اینه که اینجا چون به مهاجرین افغان ویزای بشردوستانه میده همه فکر میکنن که پناهندگی فقط برای مهاجرینیه که افغان هستن و اونا میتونن برای پناهندگی اقدام بکنن. کسایی که از من سوال میکنن در مورد پناهندگی میگن که خب پناهندگی که برای افغان هاست و وقتی من بهشون میگم که همه میتونن اقدام بکنن خیلی تعجب میکنن. این یه اطلاعاتیه که به اشتباه جا افتاده و همه فکر میکنن که پناهندگی برای ایرانی‌ها وجود نداره، در صورتی که پناهندگی برای همه وجود داره توی برزیل و پروسش هم خیلی راحته و اصلا چیز سخت و پیچیده‌ای نیست. بچه‌ها یادتون نره چنل رو لایک و سابسکرایب کنید. با لایک کردنتون شما باعث میشید که این ویدیو بیشتر پیشنهاد داده بشه به همه و میتونه کمکشون بکنه و تو این راه واسهشون یه چیز مفیدی باشه. پس حتما ویدیو رو لایک کنید چون 1 ثانیه بیشتر وقتتون رو نمیگیره ولی انرژی خیلی زیادی به من میده. مرسی، خداحافظ.